چطوری بچه؟ درود بر شما. یه سری ویدیو میخوام درست کنم، چیز میز اسمش هم شاید عوض کردم در طولانی مدت، ولی فعلا همین اوکیه. اون کسا که چند رو دنبال کردن میدونن این ویدیو قراره چی باشه. یه سری کلیپ قبلا درست کردم، اصلا این ویدیو هم تکراریه و یک سری از همون هاست، ولی میخوام خیلی جدی‌تر ادامهشون بدم چون تصورش برام جذابه و باید ببینم چیکار میشه کرد و چطور راجع به چیزها صحبت کرد. یه نمونه از اون ویدیویی که درست کرده بودم میذارم ببینید. یاکوزا دقیقاً اثبات مشکلی که با ویدیو گیم تو نسل جدید هست، اما نه به خاطر اینکه خود سری یاکوزا بده. از این استفاده کردم که راجع به کم شدن محتوای فان تو گیم صحبت کنم و اینکه همه چیز سینماتیکه، خیلی جدی، یک سینمای اینتراکتیو که همه بتونن تجربه کنن و کف و سود بزنن، جایی که برای کمدی و سرگرمی نیست. همه چی باید ریلیستیک باشه، هایپر ریلیستیک و خیلی فراتر از این حرفا و این کلمه هاست. شرق و غرب رو توی این قضیه کامل میشه مقایسه کرد. چطور داریم با یک سری استراکچرها صدمه میزنیم به محتوا و اون قدم رو به جلو رو بر نمیداریم که خب مشخصا طبق معمول توی ویدیو شورت جا نمیشه. و از الان تا ته حرفم رو نرید، بیشتر گیم های این شکلی میخوایم که فقط هم از طرف شرق نباشه و بتونه جدای از استایل، هیومر و سرگرمی درست حسابی هم با خودش بیاره، در کنار خلاقیت و یک سری چیزا، نه فقط ریلیستیک بودن، دپرشن، اگریشن. ولی هدفم به خصوص چیزی که دیدید نیست، اینه که یک سری چیزای رندوم و ریز و درشتی که بعضی موقع تو ویدیو مختلف بهشون اشاره میکنم رو بیارم توی این قالب قرار بدم که هم اون ویدیو مرتب باشن، هم من هنوز به چیزی که ازش خوشم آمده یا هر حسی نسبت بهش دارم، یا مثل ویدیویی که بهتون نشون دادم نسبت به یه چیزی، راجع به یه چیز ریز یا درشت صحبت کنم که شاید نمیخوام ویدیو طولانی کنم، یا تو ویدیوی مربوط به اون چیز این موضوعهای رندوم و این چیز میزای ریز و درشت رو جا بدم. قطعا همین توضیح هم به مرور زمان عوض میشه، ولی فعلا فقط میخوام انجام بدم، نمیخوام از این عقب تر بندازم، چون خیلی وقت همچی چیزی تو ذهنم هست و هیچ وقت قرار نیست از اول درست استارت بخوره چیزها. پس چه بهتر که در گذر زمان بهتر کنم این سری ویدیوها رو. و فقط قبل اینکه شروع کنم، من خودم تو ذهنم بود که مدیوم های مختلف رو کنار هم قرار بدم که مخاطبی اومد حتی به گیم علاقه‌ای نداشت هم یه نگاه ریزی انداخته باشه به ویدیو و در جا به خیال نشه. هرچند نمیدونم فعلا دارم چیکار میکنم، پس این توضیح ها فعلا یکی از 5 موردی که توی این ویدیو میخوام بهش اشاره کنم، یه چیزی توی سکیروه که خیلی دوست دارم. همچین چیز ریزی هم نیست، اون قدرت در محدودیت و سوار شدن کل بازی روی این مسئله و لذت بهتر شدن پلیر تا صرفاً بهتر شدن کاراکتر با گرایند یا هر آنچه که هست. این مسئله گیت گود و اینجور چیزا کاری ندارم. حالا یه سری جا اصلا ساید منفی خودشو داره که هنوز بعد یه سال ویدیو درست نکردم، ولی کلا میگم اگه سکیرو بازی نکردید، یه باسی داره میگن سخت ترین باس کل ویدیو گیم، یا حداقل سخت ترین باس بازی فرام سافتور. سر ایشین واقعا سناریوهای کمی وجود داره و اون واکنشی که شما بهش نشون میدید، یا بازیتون خوب شده که ایشین رو راحت رد میکنید، یا ایشین یه کاری میکنه که بازیتون بهتر بشه تا بتونید ردش کنید. و موقعی که شما ایشین رو بزنید، به شرط اینکه درک کاملی از پترن ها و همه اون چیزا داشته باشید، میگم پلیر بهتری شده باشید، نه اینکه حالا با گرایند و 1000 بار بزنم تونسته باشید رد کنید، کل بازی حالا واسهتون فرق میکنه اگه دوباره برید سراغش. و عالیه، عالیه واقعا. اینقدر کوتاه بهش اشاره کردن اذیت هم میکنه. What is it, citizen? Long live the Empire! دومی موردی که میتونم بهش اشاره کنم، یک سری گیم های قدیمی رو به دلایل احمقانه‌ای دوست دارم، ولی الان بخوام یکیشون رو سوا کنم که براتون مثال بزنم و چیز مینستریم تری باشه، ابلیوینه. به هر دلیلی که هست، چه تکنیکال لیمیتیشن باشه چه چیزای دیگه، خیلی جاها طنز غیر عمدی رو تو خودش جا میده که مشخصاً تکرارش غیر ممکنه و نمیشه دقیق همونطوری تکرارش کرد و شکل دیگه این اثرها رو آل تایم و جادویی میکنه که خیلی بامزه است، خیلی حائز اهمیته. و اگه بخوام در راستای حرفم یه چیز دیگه هم بگم، حتی اشتباههای اثرهای قدیمی تر به خاطر اون تجربه خیلی متفاوتی که میساخت، جدای از واکنش کامیونیتی، میتونست موجب یه ایده برای سازنده هم بشه که مسیرهای متفاوتی رو گیم ها پیش میگرفتن به نسبت اون چیزها و اون اتفاقها. ولی همین unintentional کمدی توی ویدیو گیم
اصلا کمدی توی ویدیو گیم واقعا جای دیگه ای اون شکلش رو نمیشه تجربه کرد و برای این قضیه یه دونه ویدیو درست کردم که حالا نمیدونم از چنل خودم بیاد یا نه، ولی پی اون رو بگیرید. راجع به این دیفاینس آف دفینیشن و این چیزها صحبت کردم. یه چیزی که وسط ویدیو میخوام بهم بگید، به نظرتون چقدر بیشتر روی این نکات سوارشم یا نه؟ نمیخوام صرفا در حد اشاره باشه، یعنی اینطور باشه که خب من این 5 چیزو دوست دارم، ولی خب نمیخوام هم خیلی تکنیکالی کنم قضیه رو یا حتی تجربی. یه ترکیبی از جفتش، یک بالانسی بتونم در بیارم، خیلی به نظرم جذاب میشه. ولی صرفا میخوام در حد قابل توجه نگه دارم که بدونید راجع به این چیزا میشه صحبت کرد و مثلا من دوست دارم این چیز رو به این دلیل. مثلا سومین چیزی که میتونم بهش اشاره کنم، توی دیویل میکر 5 من باس شادوهای وی رو به خاطر چند تا دلیل دوست دارم. یکیش تو ساده ترین حالت اینه که میگه اگه ما برات سخت باشیم ببین ورجیل چیه، یعنی اونقدر چیز خاصی هم نیست. ولی این دومیشه که برام عزیزتره. این عزیزان به صورت مستقیم تجسم کابوس‌های ورجیل هستن و حالا اینکه جدا شدن از ورجیل چون دیگه کابوس نداره یا هرچی مهم نیست، اینکه ما به عنوان برادرش یعنی دانته به کابوس‌های ورجیل پایان میدیم و اونا رو از بین میبریم، اصلا جای خودش یه چیزی داره که دیگه من برای اونایی که بازی کردن و از بک‌گراند قضیه بیشتر خبر دارن، بله این باس ها ادای احترامی هم به دیویل میکر 1 هستند و این حرف ها، ولی خب در نظر بگیریم که یه چیز میتونه یه تیر و دو نشون باشه. ولی اینطوری نگاه کردن بهش برای من کافی بود که یکی از باس های عزیز دیویل میکر 5 بشه برام و سریعتر سعی کنم بزنمشون که بریم با داداشمون بازم درگیر شیم و بازم بهش کابوس بدم. خیلی چیز عجیبه دیویل میکر، ولی آره از اون چیزایی که هنوزم دوست دارم. چهارمین چیز برمیگرده به متافوری فانتازیو و چون احتمالاً باید تجربه کرده باشید اثر رو که بهتر بفهمید و متوجه بشید چی میگم، اجازه بدید یه توضیح ریز بدم. بازی از همون اول یه کتابی به کاراکتر ما میده که این کتاب یه اوتوپیاه، یه فانتزیه که کاراکتر ما دوست داره اون اوتوپیا، اون فانتزی رو به واقعیت خودش نزدیک کنه. خب حالا توی یه لول مولتی لیر و استعاره‌ای تو طول تجربه این اثر ما میفهمیم که انگار این فانتزیه، این اوتوپیا بر اساس دنیای واقعی ما، یعنی همین شخص من که الان دارم صحبت میکنم، نوشته شده و با اون همخونی داره. اصلا مستقیم وقتی اثر شروع میشه با شما یه پشت مانیتور صحبت میکنه و همون اولش که ما یه سکانسی رو میبینیم و این شخصیت کتاب صدا به خودش میگیره، یکم صحبت میکنه، از همون اول ما اینطوریم که اوکی دیگه این تصویر، این شکل از آرته، این کتاب مساوی دنیای ما در اصل، ما فانتزی هستیم. خب که بین این دنیای فانتزی و ریالیتی هم حالا ممکنه بشه جابجا شد دیگه. حالا با همه این چیزا که گفتم، وقتی کاراکتر میاد تو لودینگ حسی بهم میداد که خیلی باحاله، خیلی من دوست داشتم. من کلن با این چیزای این شکلی و پیدا کردن این چیزای ریز حال میکنم و ممکنه حتی هدفشون هم همین نبوده باشه ها، منظور دیگه‌ای پشتش باشه، ولی با تصویری که جلومه و همیشه اون فضاهای خالی که جا میذاره برای برداشت‌های متفاوت و میخواد که اونطور باشه و لذت بخشه، نمیتونستم به این فکر نکنم و این فرصت اینطور فکر کردن رو به خودم ندم که حس کنم اوکی وقتی کاراکتر میاد تو لودینگ با تمام این چیزای ریزی که بهتون گفتم، انگار حس میکردم یه لحظه میاد تو دنیای ما که فانتزی تعریف شده و یه دوربر رو نگاه میکنه و بعد به دنیای خودش برمیگرده. یعنی اصلا دقیقا همونطوری که ما هر بازی میریم، بازی تو لودینگ میره، شاید یکم از حس بازی در بیایم، از دنیای بازی در بیایم عملاً برای چند لحظه هم که شده. پس چه بهتر که هم ما هم کاراکتر یه دوربر رو نگاه کنیم و باز به ادامه مسیر فانتزیمون برگردیم. حالا روی این مسئله با استنادهای بیشتری حتی میتونم سوار شم، حتی میتونم راجع به این صحبت کنم که چون فلان جا آنتی اسکیپیزمه، میخواد این شکلی مثلا یه لحظه به تو یادآور بشه که به دنیای واقعی خودت برگرد، به دوربرت نگاه کن. ولی این شکل برداشتی که من داشتم و تا یه مدت زیادی که بازیو جلوتر میرفتم و حتی الان که تموم کردم دیدم که هنوز این یکی از برداشتی که میتونم داشته باشم، خیلی واسم چیز جذاب و دوست داشتنی بود که بخوام توی این سری ویدیو چیز میز بهش اشاره کنم.
توی این شکل ویدیوها وقتی اینقدر ریزبینانه به چیزا نگاه میکنم ممکنه بحث این بشه که It's not that deep bro، به همچین چیزایی فکر نمیکنن اصلا، همینطوری ساختن رفته دیگه. ولی خب در هر صورت گفتم تصور این چیزا باحاله و اگه نویسنده در نظر گرفته باشه که چه بهتر، اگه نه هم اشکالی نداره و من سناریو و حالتهای مختلف رو در نظر میگیرم، میگم آقا نه این یه تکنیکال لیمیتیشنه، نه این کمکاریشونه، نه اصلا ربطی نداره، صرفا یه سری NPC بیشتر، یه سری مدل بیشتر، یه سری لودینگ بهتر نیومدن درست کنن و با یه سری PNG اینطوری پیچوندن. خب من همه اینا رو در نظر میگیرم. یا ممکنه دو حقیقت همزمان باشه یا واقعا اون چیز بده حقیقت باشه، ولی هنوز میتونم تصور این چیز باحاله، این چیز دوست داشتنی‌ام داشته باشم. مخصوصا که خیلی موقع سازنده از این موضوع آگاهن که اصلا خود متافورم دقیقاً این مسئله رو خودش جا میده که آقا اگه من یه هدف مشخص داشته باشم هم و یه کتاب به تو بدم که مستقیم همه چی رو بهت بگه، دو نفر ممکنه دو برداشت متفاوت ازش داشته باشن که هیچ کدوم هم اشتباه نیست. پس چه بهتر که سر جا هم یه فضای خالی باشه که بیشتر بشه وقت گذرون با این چیز میزا. ولی اوکی. Chance, Ramon. The girl's just fine. With me. Is that the intel you needed? Well, what exactly are you looking for? Told Lieutenant Brenna I'd bring help. You alright? Yeah, I think so. Thanks. You can thank me later, when we're safe. Ashley Grimm, are you in here? Listen. I'm hearing the president's orders. Ashley! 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 Come on, Ashley, wake up! Shit! Hang in there. این چیز پنجم و آخری که برای این ویدیو میخوام بگم از اون چیزای ریزیه که به نظرم حتی اگه توجه نکنید هم کرکتر رو براتون میسازه و قابل لمس تر میکنه توی لول مشخصی و حتی ممکنه به عمد نباشه، ولی خب با در نظر گرفتن تفاوت صدای لیون توی رزیدنت ایویل 4 و 2 جای اشاره داره. توی رزیدنت ایویل 4 جاهایی که لیون نسبت به اشلی نگرانه صداش هایتر میشه و نزدیکتر میشه به صدایی که توی نسخه 2 داشته که معصومتر هم بوده مشخصا به خاطر اتفاقهایی که میفته در طول داستان و انگار اینطوری داره نشون میده که الان لیون مثلا آدم سرسختیه یا این تصویر و صدا رو به خودش گرفته، ولی هنوز در وجود خودش یک آدم دلنازکه که صرفاً انجام میشن براش مهم نیست و به اشلی اهمیت هم میده. خیلی ریزه ولی در کنارش دوست داشتنیه. سر این مورد پنجم میدونم که هاردکور فن ها میتونن به هر دلیلی که هست برداشت متفاوتی داشته باشن ازش، به نسبت اونقدری که من تجربه داشتم از سری اینطور به نظرم اومد و هنوز به یادم مونده. هرچند که با دیدن انیمیشن ها و بیشتر آشنا شدن با کرکتر لیون با کمک نسخه های مختلف و این حرفا ممکنه این چیز فرق کنه، ولی عوض شدن حقیقت یا گذاشتن اون استاپ ساین جلوی من این مسئله رو عوض نمیکنه که من همچین برداشتی رو تونستم داشته باشم الان. و میدونی گفتم تصورش هم یک سری جاها دوست داشتنی و خفنه و همین ویدیو چیز میز 5 چیز انتخاب میکنم، راجع به اون 5 تا چیز به شکل‌های مختلفی صحبت میکنم و توضیحات خیلی زیادی میشه داد که الان چی کار میخوام بکنم، چی کار میتونم بکنم و تمام این چیزها، ولی ترجیح میدم بمونه برای بعدن و اینکه دیر وقت دارم منفجر میشم. هم استریم کردم 3-4 ساعت، هم این الان دومین یا سومین ویدیویی که دارم ضبط میکنم دیگه، هم صدام همراهی نمیکنه هم مغزم، ولی آره هر از گاهی با 5 تا چیز میز در خدمت شما خواهیم بود. همین، امیدوارم که لذت برده باشید. دمتون گرم و شب و روزگار خوش. Resident Evil